برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. جو بایدن رئیس جمهور آمریکا که برای حضور در اجلاس منطقه‌ای سران خاورمیانه به عربستان سعودی سفر کرده، در جده با مصطفی کاظمی نخست وزیر عراق دیدار و گفتگو کرد. وی در این دیدار از نهایی شدن قرارداد انتقال برق عربستان به عراق خبر داد. یک باتری آبی با قابلیت ذخیره انرژی الکتریکی معادل 400 هزار باتری خودروی برقی از هفته آینده در سوئیس شروع به کار خواهد کرد و به گفته کارشناسان این باتری با قابلیت ذخیره و تولید مقادیر قابل توجهی انرژی الکتریکی نقش مهمی در تثبیت منابع تغذیه انرژی در سوئیس و اروپا ایفا خواهد کرد. باتری آبی یا نیروگاه تلمبه ذخیره‌ای یک نوع روش ذخیره انرژی برق آبی به صورت هیدروالکتریسیته است و از دو حوضچه بزرگ آب که در ارتفاعات مختلف قرار دارند ساخته شده است. مؤسسه انوارالجواد علیهم السلام از مراکز مرتبط با دفتر بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی دامظله در شهر بغداد پایتخت عراق نشستی با موضوع قدیر برگزار کرد. این نشست در روز 12 ذی‌الحجه و با حضور جمعی از شخصیت‌های دینی و فرهنگی برگزار شد و طی آن حجت الاسلام شیخ علی اسامی در جمع حاضران به ایراد سخنرانی پرداخت.